قدرت حاکم دنیا امریکا هست. برای اون شعار میدید، اونجا نمیترسید. نه اونجا نه، اینجا بر علیه ابوبکر و عمر به خاطر بله شیعان در پاکستان کشته میشن. خامنه‌ای تو این همه سرمایه، بزرگترین سرمایه‌دار دنیا تو هستی. پادشاه عربستان سعودی اینقدر سرمایه نداره، خامنه‌ای داره. پادشاه عربستان سعودی 1/4 سرمایه خامنه‌ای رو نداره. همین ملک عبدالله که با این همه عیاش است و اینقدر عربستان سعودی پول دارد 1/4 سرمایه خامنه‌ای رو نداره. بیل گیتس که بله بزرگترین سرمایه‌دار امریکا هست، سرمایه خامنه‌ای رو نداره، نصف سرمایه خامنه‌ای رو نداره. تو که این همه سرمایه دار هستی، سرمایه دارترین مرد دنیا، تو برای شیعان افغانستان چیکار کردی؟ بعد از این سرسوزان کمک کردی؟ برای شیعان پاکستان، پاراچینار، کویت اینا ذبح میشن، تو چیکار؟ تو که میگی به خاطر اونها کشته نشن شما حرف نزنید.